مگه دیوونه شدی؟ نمیدونم نیوشا. فقط حس میکنم همین یه راهو دارم که میتونم جمالو پیدا کنم. واقعا از کارات تعجب میکنم. دلت نمیسوزه؟ متاسفم. منم خیلی تأسف میخورم. به خاطر هر تصمیم احساسی که میگیرم تأسف میخورم. نباید همچین کاری با بابام میکردم. هوری، تو داری اینو میگی؟ نیوشا، بابام دقیقاً چاره‌ای نداره. اصلا فکرشو نمیکردم. ولی تو دقیقاً همون جوری هستی که فکر میکردم. دیوونه. فکر کردی زندگی مسخره بازیه؟ اول که عصبانی میشی و با اون پسره دو بشک اون پسره دو دل میری عقد میکنی. بعد الان قاطی کردی و میخوای به پسره یه خانواده قاچاقچی آره بگی و ازدواج کنی؟ من اینو نمیفهمم. اگه یهو هوس کردی که لباس عروسی تنت کنی، خب چرا داری دنبال جمال میگردی؟ برای آزادی از تعهدی که بهش دادم. دخترها یه دقیقه آروم بگیرید. پاشو دختر، برای پسرت صدقه بده. خورشید، پاشو برو اینو بده بیا. میگم آقای سر، خیاط عجب لباس خوبی مادر دوخته. جان، خیلی دوختش تمیز شده. از بس بهش سفارش کردین بیچاره سردرد گرفته بود. خب لباس شاه میرم بود دیگه، مال یه آدم معمولی که نبود. اگه یه ذره خرابکاری میکرد گردنشو میزدم. پدرجان رفته و شمشیرشو گذاشته بمونه. حالا مادرجانم معلوم نیست میخواد بره بجنگه یا میخواد عروسی بگیره، ولی شمشیرشو آماده گذاشته. نیشی که زبون تو داره از شمشیر من خیلی خطرناکتره. مادر جان، یه دفعه یادم افتاد اون لباسه رو خودتون میخواین بدوزین یا بفرستم پیش خیاط؟ هر وقت من مردم بعد رسوماتو عوض کنین. فعلا که زندم. لباس شازده پسرمو خودم میدوزم. مگه نه شاه میر؟ بله مادر جان. برم لباسم عوض کنم بیام. عجب مارموزیه. تو دلش داره قنداب میشه ولی تو صورتش معلوم نیست. دخترا شما شعرتون رو بخونین. چتون شده؟